اون مگه از ما پرسید؟ ارتباطشو قطع کرد و رفت. پسر، این چه حرف احمقانه یه داری میزنی؟ مگه اون معشوقت بوده که باهاش دعوا کنی و بره از خونه بیرون قهر کنه؟ اون همسرته. پیوند زن و شوهرای پیوند قلبیه اینجوری تموم نمیشه. برو برش گردون خونه. فایده ای نداره. میدونم اون بر نمیگرده. پسرم، از رحمت خدا نباید ناامید و مایوس بود. تو یه بار تلاش کن و ببین. الان فهمیدم محبت با تلاش نه، با تقدیر به دست میاد. اگه همراهی گیتی توی تقدیرم باشه